سلام، به اولین قسمت از دوره تدریس کامل کتاب IELTS Essential Words خوش اومدید. امروز میخوایم ریدینگ یک از بخش یک رو با هم بررسی بکنیم که در مورد Environmental Impacts of Logging هست. فقط یادتون نره اگر ویدیو رو پسندیدید حتما از کانال گفتمان حمایت بکنید، چون ساخت این ویدیوها کلی زمان میبره. و این نکته رو توجه داشته باشید که فرمت هر جلسه به این شکل است. ما در این کتاب 5 بخش داریم. بخش اول واژگان، بعد ریدینگ، بعد لیسنینگ، بعد رایتینگ و بعدش هم سپیکینگ. توی این دوره، توی هر جلسه من قرار هست این 4 تا رو براتون کار بکنم به غیر از رایتینگ. یعنی واژگان داریم، ریدینگ داریم، لیسنینگ داریم، رایتینگ نداریم، سپیکینگ هم داریم. خب یه نکته دیگه که باید بگم این هست که من ویدیو رو براتون بخش بندی کردم و میتونید اگر بخش خاصی رو نیاز داشتید برید و اونجا رو ببینید. ادامه ویدیو به همین ترتیب از سمت چپ به راست که میبینید، یعنی اول واژگان، بعد ریدینگ، بعد لیسنینگ و بعد سپیکینگ در واقع پیش میره. بریم سراغ بخش اول، بخش واژگان. در قسمت واژگان 20 تا کلمه خواهیم داشت. اولین کلممون لاگینگ هست. معنی انگلیسیش میشه The work of cutting down trees in a forest. چوب بری، عمل بریدن درخت به صورت انبوه. هم معنیاش یا سینونیمهاش میشه cutting trees، felling trees. در این بخش میخوام کلماتی که هم خانواده لاگینگ هستن رو بهتون بگم. لاگ به عنوان فعل بریدن درخت، لاگر چوب بر، لاگ این متصل شدن به کامپیوتر، لاگ اوت خروج از کامپیوتر رو هم غلط نوشتم، لاگ آن متصل شدن مثل لاگ این و لاگ آف باز خروج از در واقع محیط کامپیوتر. چند مثال ببینیم در مورد کلمه لاگینگ. Logging industry is responsible for the extinction of hundreds of plant species. صنعت چوببری مسئول انقراض چند صد گونه گیاهیه. The company has started to invest in logging business in this region. شرکت شروع به سرمایه گذاری در کسب و کار چوببری در این منطقه کرده. Array کلمه شماره 2 هست. Array. A large group of things or people, especially one that is attractive or causes admiration or has been positioned in a particular way. صف، ردیف و مجموعه. هم معنیاش میشه arrangement, set, formation. کلمه هم خانواده. Array به عنوان فعل میشه ردیف کردن، آراستن و تنظیم کردن. Arrayed به عنوان صفت میشه آراسته شده و ردیف شده. There was a splendid array of food on the table. ردیف باشکوهی از غذا روی میز بود. They sat before an array of microphones and cameras. آنها روبروی ردیفی از میکروفون‌ها و دوربین‌ها نشستند. Environment کلمه سوم هست. Environment. The air, water, and land in or on which people, animals, and plants live. محیط زیست، محیط. Ambience, locale, medium, terrain. در این قسمت family words رو میبینیم. Environmental, environmentalist, environmentally, environment friendly. The radiation leak has had a disastrous effect on the environment. نشت تشعشعات تأثیر فاجعه باری بر روی محیط زیست گذاشته است. We must ensure that tourism develops in harmony with the environment. ما باید تضمین کنیم که صنعت توریسم همگام با محیط زیست رشد میکنه. کلمه بعدی habitat. The natural environment in which an animal or plant usually lives. زیستگاه، بوم، محل سکونت. Adobe, home, locale, environment. Family word ها رو ببینیم. Habitation,
inhabit, inhabitant, inhabitable, uninhabitable. With so many areas of woodland being cut down, a lot of wildlife is losing its natural habitat. با بریدن مناطق بزرگی از درختان، حیات وحش زیادی زیستگاه‌های طبیعی خود را از دست می‌دهند. The habitats of thousands of raccoons are devastated due to the road building process. زیستگاه هزاران راکون به دلیل عملیات جاده‌سازی نابود می‌شوند. کلمه شماره 5 pollution. Pollution. Damage caused to water, air, or other things by harmful substances or waste. آلودگی. Contamination, infection, adulteration. Family word ها رو ببینیم. Pollute, polluted, pollutant. The protocol includes tough measures to tackle road congestion and environmental pollution. پروتکل شامل اقدامات سختی برای حل کردن شلوغی جاده‌ها و آلودگی زیست محیطی است. Air pollution can cause breathing problems for some people. آلودگی هوا می تواند باعث مشکلات تنفسی برای برخی افراد شود. کلمه ششم extend. فعل extend هست. To add to something in order to make it bigger or longer. امتداد دادن، بزرگ کردن، بسط دادن، توسعه دادن، گسترش دادن، افزایش دادن. Lengthen, prolong, expand, enhance. Family word ها رو ببینیم. Extended, extension, extensive, extendable, unextendable, extent. The government has produced a series of leaflets designed to extend public awareness of the dangers of AIDS. دولت مجموعی از بروشورها طراحی کرده است تا آگاهی عمومی درباره خطرات ایدز را افزایش دهد. We are planning to extend our publishing of children's books. ما برای افزایش انتشار کتاب‌های کودکان برنامه‌ریزی می‌کنیم. کلمه هفتم فعل fell هست. To cut down a tree. بریدن درخت. cut down فقط تنها سینونیمش هست و family word چندانی هم نداره. fell به عنوان فعل یک معنی دیگه هم داره، به معنی با ضربه کسی یا چیزی رو انداختن و اسمش هم میشه تپه. مثال ببینیم باهاش. He decided the diseased trees had to be felled. او به این نتیجه رسید که درخت مریض باید بریده میشد. A great number of trees were felled to provide space for grazing. تعداد زیادی درخت بریده شدند تا فضا برای چریدن حیوانات فراهم شود. کلمه هشتم اسم nutrient هست. Nutrient. Any substance that plants or animals need in order to live and grow. ماده مغذی، ماده غذایی. Supplements میشه سینونیمش. Family word هاش nutrition, nutritionist, nutritional, nutritious, malnutrition. An important part of planning management system is estimating the amount of nutrients available. یکی از بخش‌های مهم برنامه‌ریزی سیستم مدیریتی تخمین زدن مقدار مواد غذایی موجود است. A major aspect of ecosystem research concerns the factors that determine the rate of nutrient turnover in the system. یک جنبه مهم از تحقیقات اکوسیستم به عواملی که میزان چرخش مواد غذایی در سیستم را تعیین می‌کنند مرتبط است. کلمه نهم terrestrial. Terrestrial. Relating to the earth. مرتبط با زمین یا زمینی. سینونیم ها telluric, terrene, earthbound. Family word هاش رو ببینیم.
terran, Mediterranean, extraterrestrial. Newton investigated terrestrial and celestial motion. نیوتن حرکات آسمانی و زمینی را بررسی می‌کرد. Vertebrate remains are decidedly patchy, particularly the terrestrial species. باقیمانده‌های بدن مهره‌داران مخصوصاً گونه‌های زمینی یا همون خاکی بدون شک ناهمگون است. کلمه بعدی aquatic. Aquatic. Living or growing in, happening in or connected with water. مرتبط با آب یا آبزی. Marine, maritime, sea. family word ها رو ببینیم. aquatics, aquarium, aquifer, aqueous, aquaphobia, aqueduct. However, there is much work to do in both integration of the theories and applicability of the real aquatic mechanisms. البته در زمینه تجمیع تئوری ها و قابلیت به کارگیری مکانیزم های آبزی واقعی کار زیادی برای انجام وجود دارد. We may again use the case of dividing animals into aquatic, terrestrial and aerial. احتمالاً دوباره از مورد تقسیم بندی حیوانات به آبزی، خشکزی و هوازی یا هوایی استفاده کنیم. کلمه شماره 11 vanish. To disappear or stop being present or existing, especially in a sudden, surprising way. دود شدن، ناپدید شدن، غیب شدن. Fade, dissolve, dematerialize. family word ما یه دونه داریم فقط. vanished میشه ناپدید شده. The child vanished while on her way home from school. بچه زمانی که بعد از مدرسه در راه خانه بود غیبش زد. Cheap rural housing is vanishing in the south of the country. خانه‌های روستایی ارزان در جنوب کشور در حال ناپدید شدن هستند. کلمه شماره 12 myriad. Very large in number or having great variety. بیشمار، فراوان. سینونیم ها countless, infinite, multiple. فقط یک نکته رو در مورد سینونیم بهتون بگم که هیچ کلمه‌ای سینونیم 100% هیچ کلمه دیگه ای نیست و اگر میخواید این کلمات رو جابجا استفاده بکنید دقت بکنید که لایه معناییشون کجا در واقع استفاده میشه. کدوم لایه معنایی در کدوم موقعیت استفاده میشه. family word myriad فقط به عنوان اسم داریم، همون کلمه است، اسمش میشه فراوانی و وفور. They offered no solution for all our myriad problems. آنها هیچ راه حلی برای مشکلات فراوان ما ارائه ندادند. There are myriad ways in which global warming can imperil the environment. راه‌های فراوانی وجود دارد که طی آنها گرمایش جهانی میتواند محیط زیست را به خطر بیاندازد. کلمه شماره 13 intact. Complete and in the original state, not damaged or destroyed. سالم، بکر، صدمه ندیده و دست نخورده. Perfect, unblemished, untouched. family wordی نداریم برای intact. یک صفت هست. The church was destroyed in the bombing but the altar survived intact. کلیسا در بمباران تخریب شده بود اما محراب آن سالم باقی مانده بود. A year later, her undefeated record is still intact. بعد از یک سال، رکورد شکست ناپذیر او هنوز دست نخورده باقی مانده است. 14مین کلمه intercept. Intercept. To stop or catch something or someone that is on the way from one place to another so that it does not reach the intended place. جلوگیری کردن، حائل شدن، قطع کردن. Block, catch, prevent. family word ها رو ببینیم. Interception,
interceptive, intercepted, intercede. Police intercepted a boat carrying over 1,000,000 packs of cigarettes into the country illegally. پلیس از ورود یک قایق حامل 1,000,000 بسته سیگار غیرقانونی به کشور جلوگیری کرد. The firefighters intercepted the spread of fire to the lower floors. آتش‌نشان‌ها از رسیدن آتش به طبقات پایین‌تر جلوگیری کردند. کلمه 15 stabilize. If something stabilizes, it becomes fixed or stops changing. تثبیت کردن، ثابت کردن. Balance, fix, secure. Family word ها رو ببینیم. Stable, unstable, stability, instability, stabilization, stabilizer. These medicines stabilize your heart rate and lower blood pressure. این داروها ضربان قلب شما را تثبیت می‌کنند و فشار خون را پایین می‌آورند. In China, the policy of one child per family was introduced to stabilize the country's population at 1.6 billion. در چین سیاست یک فرزند برای هر خانواده ارائه شد تا جمعیت کشور را در 1.6 میلیارد نفر ثابت نگه دارد. Erosion کلمه 16 هست. Erosion. The fact of soil, stone, or others being gradually damaged and removed by the waves, rain, or wind. فرسایش و فرسودگی. Corrosion, decrease, disintegration. Family word ها رو ببینیم. Erode, erosive, eroded. The survey reveals a gradual erosion of historical buildings in this district. این تحقیق فرسایش تدریجی بناهای تاریخی در این منطقه را نشان می‌دهد. However, any further erosions of the principle must be firmly justified. با این حال هر گونه تخریب این مبانی میبایست کاملا توجیه شوند. دقت بکنید که اینجا erosion در معنای فرسایش خاک نیست، کلا تخریب شدن هست. Vegetation, vegetation. Plants in general or plants that are found in a particular area. پوشش گیاهی. Greenery, vegetables, flora. همونجور که قبلا گفتم سینونیم ها قطعاً 100% یکی نیستن و وقتی میخواید جابجا استفاده بکنید حتما دقت بکنید. فامیلی ورد ها رو ببینیم. Vegetate, vegetarianism, vegetarian, vegetable, vegetative, veggie. The railway track will have to be cleared of vegetation if it is to be used again. اگر قرار باشد مسیر راه آهن دوباره استفاده شود، پوشش گیاهی آن باید تمیز شود. Much of the region's native vegetation has been damaged by the developers who are building hotels along the coast. بیشتر پوشش گیاهی مختص این منطقه توسط سازنده‌هایی که در کنار ساحل هتل می‌سازند تخریب شده است. کلمه 18 inhibit. Inhibit. To prevent someone from doing something by making them feel nervous or embarrassed. مانع شدن، منع کردن، بازداشتن، جلوگیری کردن. Constrain, discourage, impede. Family word ها رو ببینیم. Inhibition, inhibited, inhibitor. Some workers were inhibited from speaking by the presence of their managers. بعضی از کارگران از صحبت کردن در حضور مدیرشان منع می شوند. This drug inhibits the growth of tumors. این دارو از رشد تومورها جلوگیری می کند. کلمه 19 defense. The ability to protect against attack or harm or something used to protect against attack or harm. دفاع، محافظت. یه چیز محافظ.
barricade guard protection. family word ها رو ببینیم. defend defensive defender defendant defenseless defensible. The vaccine strengthens the body's defenses against infection. این واکسن دفاع بدن در برابر آلودگی یا همون عفونت رو تقویت میکنه. The team has pretty good scoring ability but it's weak on defense. تیم قابلیت امتیازآوری خوبی داره اما در زمینه دفاع ضعیف است. کلمه بعدی یا همون کلمه آخر deforestation. Deforestation. Deforestation یعنی the cutting down of trees in a large area or the destruction of forests by people که میشه جنگل زدایی و سینونیمش هم تقریبا میشه گفت desertification. Desertification هم میشه بیابانزایی. Deforestation is destroying large areas of tropical rainforest. جنگل زدایی مناطق بزرگی از جنگل‌های بارانی استوایی را نابود می‌کند. خب الان بخش واژگان تموم شد. می‌خوایم بریم بخش ریدینگ رو با هم شروع بکنیم. جمله به جمله براتون بررسی می‌کنم. اول یه دور می‌خونم و بعد بررسی می‌کنم تا توی روخوانی و تلفظ هم مشکلی نداشته باشید. From shipping crates to paper bags, the logging industry supplies the raw materials for an array of products. Shipping crates. Shipping crates میشه جعبه بسته‌بندی چوبی. همین که تصویرش رو میبینید. An array of گروهی از چیزی یا مجموعه‌ای از چیزی. من ترجمه کلی از جمله ها سعی میکنم ندم تا خودتون بتونید حدس بزنید. اگر متوجه نشدید توی بخش کامنت ها بپرسید. However, this is not without untold harm to the environment. The damage includes habitat loss, pollution, and climate change, with the effects spanning the globe from the rainforests of Central Africa, Southeast Asia, and South America to the northern forests of Canada and Scandinavia. Untold harm to the environment. Untold یعنی ناگفته، بیشمار. منظورش خطرات بیشمار برای محیط زیست هست. میگه یه سری خطرات زیادی وجود داره که از طریق لاگینگ اینداستری یا همون صنعت چوببری تحمیل میشه به طبیعت. With the effects spanning the globe from فلان چیز to فلان چیز که تأثیراتش سراسر دنیا رو از فلان جا تا فلان جا در بر میگیره. span یعنی چرخیدن، ولی اینجا که میگه with the effects spanning the globe منظورش اینه که تو کل دنیا میچرخه اثراتش. The effects of logging extend beyond just the felling of a swath of trees. Extend beyond فراتر رفتن از یه حدی. A swath of trees. A swath of یه چیزی یعنی ردیفی از یه چیزی، دسته ای از یه چیزی. Nutrients, water, and shelter for plants, animals, and microorganisms throughout the ecosystem are also lost. Many life forms, both terrestrial and aquatic, are becoming endangered as forests vanish. میخوام اینجا یک نکته جالب رو بهتون بگم. این خطایی که میبینید قبل both و بعد aquatic هست، به اینا میگن M-. از اینا استفاده میکنیم برای افزودن اطلاعات اضافی در داخل یک جمله. وقتی اینها رو داخل جمله دیدید، سعی بکنید اونها رو دور بزنید و اونها رو نبینید تا بتونید مفهوم اصلی اون جمله رو متوجه بشید. منظورم اینه که این جمله اگه این قسمتی که زرد مشخص کردم رو حذف بکنیم، اصل جمله اینه: Many life forms are becoming endangered as forests vanish. میگه گونه‌های زیستی زیادی دارن در خطر قرار میگیرن همچنان که جنگل ها دارن نابود میشن. این نکته رو حتما توجه بکنید که کاربرد M- چی هست. بریم سراغ پاراگراف B. Trees protect the soil beneath them, thus tree loss can affect its integrity. Thus یعنی از این رو. Thus که برای متصل کردن دوتا جمله استفاده میشه. For example, the rainforest floor, home to myriad plant life as well as insects, worms, reptiles, amphibians, and small mammals,
relies on a dense canopy of branches and leaves to keep it healthy and intact. Home to myriad plant life. Home to. این home به خونه ما ربطی نداره. اینجا منظورش مکان رشد چیزی هست. مکان رشد چندین نوع زیست گیاهی هست. Home to myriad plant life. As well as برای ربط دادن دو تا جمله استفاده می‌کنیم به معنی همچنین. The canopy prevents surface runoff by intercepting heavy rainfall so that water can drip down onto the porous earth. Canopy یعنی سایبان. اینجا منظورش سایبانیه که توسط به هم متصل شدن قسمت بالایی درخت‌ها تشکیل شده. Surface runoff جریان آب اضافی که روی سطح زمین جاری میشه. Drip down onto the porous earth. Drip down یعنی چکه کردن. Porous earth یعنی زمین متخلخل. میگه آقا بارون میباره روی این کانوپی ها، روی این سایبان ها و از اونجا آروم میچکه زمین، پس کف جنگل ها رو نمیشوره ببره. بریم جمله بعدی. Tree roots also stabilize the soil and help prevent erosion. In return, a healthy soil encourages root development and microbial activity, which contribute to tree growth and well-being. Stabilize به حالت پایدار رساندن که توی بخش واژگان خوندیم. In return در عوض که گاهن میتونه معنی در نتیجه هم بده. encourage معمولاً معنی تشویق کردن میده، ولی خب خاک که نمیتونه، دست نداره تشویق کنه. اینجا معنی زمینه چیز را فراهم کردن هست. contribute to کمک کردن به چیزی. و در نهایت well-being که معنی رفاه میده، ولی اینجا باز در مورد محیط زیست است و منظورش رشد مناسب هست. A major factor in logging related soil damage comes from road building, with trucks and other heavy equipment compressing the spongy soil, creating furrows where water collects and disrupting the underground water flow. Logging related soil damage. آسیب خاکی ناشی از چوب بری. Logging related یک صفت است به معنی مرتبط با چوب بری. compress یعنی فشرده کردن. spongy soil. sponge میدونیم دیگه اسفنج چیه، منظورش خاک نرم و اسفنجیه. furrow یعنی شکافت، بریدگی در سطح زمین، منظورش اون شکاف‌های سطحی تو سطح زمینه که از طریق ساختن جاده ایجاد میشه یا مثلا ماشینای سنگین میان و میرن، از اون طریق ایجاد میشه و بعد داخلش آب جمع میشه. disrupt یعنی مختل کردن، اختلال ایجاد کردن. Eventually, the topsoil wears away, leaving behind an infertile layer of rocks and clay. Eventually, در نهایت، finally. wear away فعل wear با حرف اضافی away یعنی سابیده شدن، فرسوده شدن، کهنه شدن. An infertile layer یک لایه بی‌حاصل. infertile یعنی بی‌حاصل. بریم سراغ پاراگراف C. Logging can also damage aquatic habitats. این جمله چیزی نداره. Vegetation along rivers and stream banks helps maintain a steady water flow by blocking the entry of soil and other residue, while tree shade inhibits the growth of algae. Vegetation along rivers and stream banks. پوشش گیاهی موجود در حاشیه رودخانه ها و جویبارها. میگه آقا این پوشش گیاهی اون شدت حرکت آب رو میگیره و نمیذاره که رودخونه ها کناره هاشون سابیده بشه و تخریب بشه. maintain چیزی رو در حد ثابت نگه داشتن میشه maintain. A steady water flow. steady یعنی ثابت. steady water flow یعنی جریان آب ثابت. همونجوری که گفتم دیگه، میگه از یه طرف این گیاها سرعت آب رو میگیرن، از اون طرف هم خب سایه درخت‌ها میفته روی آب و آب رو خنک‌تر میکنه. residue پسمانده یا مواد ته‌نشین.
و کلمه algae به معنی جلبک هست. بریم جمله بعدی. Removing trees obliterates these benefits. Obliterate از بین بردن و نابود کردن. Obliterate خیلی فعل خوبیه. When eroding soil flows into waterways, the organic matter within it consumes more oxygen, which can lead to oxygen depletion in the water, killing fish and other wildlife. consume یعنی مصرف کردن یه چیزی. میگه آقا این ارگانیک متر، اون چیزایی که مثلا باکتری و میکروب و اینا که تو خاک میاد توی رودخونه، اینا اکسیژن آب رو مصرف میکنن و برای ماهی‌ها چیزی نمیمونه و اونا از چی میمیرن؟ از دیپلیشن، اکسیژن دیپلیشن، از کاهش و کمبود و افت اکسیژن میمیرن. خب بریم سراغ پاراگراف دی. Trees provide a natural defense against air pollution. اینم چیزی نداره. They remove carbon dioxide from the atmosphere while they emit oxygen, and their leaves filter pollutants from the air. Emit منتشر کردن، متصاعد کردن، کربن رو میگیرن، اکسیژن میدن. filter اینجا منظورش تمیز کردن و تصفیه کردنه. بریم جمله بعدی. Cutting down trees keeps pollutants airborne where they can mix with water vapor and form acid rain. airborne معلق در هوا، قابل انتقال با هوا، این چیزی که میتونه اونقدر ریزه که میتونه با مولکولهای هوا این ور اون ور بره. water vapor میشه بخار آب. water vapor. Water quality in nearby streams and rivers also deteriorates as tree loss contributes to increased sedimentation. deteriorate یعنی بدتر شدن، افت کردن. میگه اصلا کیفیت آبم افت میکنه به خاطر tree loss. tree loss هم گفتیم دیگه، از دست رفتن درختان. tree loss اصلا loss با هر چیزی میشه مثلا از دست رفتنش. hair loss مثلا میشه ریختن موی سر. و کلمه آخر از این بخش sedimentation میشه رسوب گذاری که میگه این لاگینگ، چوببری، میتونه باعث افزایش رسوب گذاری هم بشه. به این پاراگراف E. In a healthy forest ecosystem, trees draw moisture from the soil and release it into the atmosphere while they provide shade to lessen evaporation. draw moisture. draw یعنی جذب کردن، moisture یعنی رطوبت. میگه خب رطوبت رو جذب میکنه دیگه، باید رطوبت رو درخت‌ها جذب میکنن و بعد برمیگردونن به محیط. release میشه آزاد کردن که منظورشون برگردوندن اکسیژن به محیطه. lessen با en هست، دقت بکنید، میشه کاهش دادن، کمتر کردن، پایین کشیدن. Thus, deforestation affects rainfall patterns leading to flooding as well as drought and forest fires. خب اینجا thus رو داریم دوباره از این رو، اینو میخوام یاد بگیرید، اینو حتما حفظ بکنید و بنویسید توی دفترتون تا بتونید ازش استفاده بکنید. خب deforestation که یکی از کلماتمون بود اینجا به معنی جنگل زدایی. lead to خیلی مهمه. lead to یعنی منجر شدن به یه چیزی منجر بشه به یه چیز دیگه، به نتیجه برسه با اون. و در این بخش flooding میشه سیل، drought میشه خشکسالی و forest fire میشه آتش سوزی جنگلی. سه تا کلمه قشنگ هستن برای اینکه بتونید در مورد محیط زیست صحبت بکنید. Deforestation is responsible for about 1/5 of carbon dioxide emissions worldwide, making it a major contributor to climate change, in particular global warming. خب is responsible for, to be responsible for، مسئول چیزی بودن، دلیل اصلی چیزی بودن، خیلی مهمه. responsible for رو یاد بگیرید. emission میشه مواد آلاینده، هر چیزی که متصاعد میشه emission. A major contributor to یه چیزی، اینم یه اصطلاح، یاد بگیرید توی اسپیکینگتون، رایتینگتون استفاده بکنید. A major contributor to یه چیزی، مشارکت کننده اصلی در یه چیزی یا دلیل اصلی یه چیزی، میتونید با این اصطلاح بگید. و بریم سراغ این بخش. in particular میشه مخصوصاً، که چیزی که معمولاً میدونن بچه‌ها. In the Amazon basin alone, deforestation is responsible for millions of tons of carbon being released into the atmosphere annually. Basin منظورش از Amazon basin اینجا در یعنی حوزه آمازون هست.
بیسن یعنی حوزه یه رودخانه. annually یعنی به صورت سالانه. annually میگه حالا سالانه مسئول میلیون ها تن کربن هست، در واقع اون سوزوندن درخت‌ها تو منطقه. Some logging companies burn هست اون کلمه burn large tracts of forest just to facilitate access to one area, a practice that discharges even more carbon dioxide. Large tracts of forest مناطق سرزمین‌های جنگلی بزرگ. Large tracts of forest. Facilitate access توی جایی. Facilitate یعنی تسهیل کردن، access یعنی دسترسی. میگه اینا میان اینا رو فقط صرف این که به یه جایی برسن تسهیل بکنن، یه جاده سازی رو میان فقط میسوزونن، مثلا استفاده خاصی هم نمیکنن. A practice. این practice اون practiceی که تمرین معنی میده همون کلمه است ولی یه معنی دیگه داره، معنی یک عمل، یک شیوه. اینو داشته باشید فعلا. discharge یعنی آزاد کردن، رها کردن، تولید کردن یه چیزی. خب این هم در نظر داشته باشید. بریم سراغ پاراگراف F که آخری هست. Forests, especially the tropical rainforests, are a vital natural resource with extensive biodiversity and irreplaceable wildlife habitats. A vital natural resource. A vital natural resource. Vital یعنی حیاتی، natural resource هم که منبع طبیعی، یک منبع طبیعی حیاتی. Extensive biodiversity. Extensive biodiversity. تنوع زیستی گسترده. یعنی یه تنوع زیستی گسترده‌ای میگه دارن معمولاً. Irreplaceable wildlife habitats. Irreplaceable یعنی غیر قابل جایگزینی، یه چیزی که همتاش وجود نداره. Wildlife habitat هم که یعنی زیستگاه‌های حیات وحش، میشه زیستگاه‌های حیات وحش غیر قابل جایگزینی. میگه خب تو دنیا وجود دارن دیگه همچین زیستگاه‌هایی. More responsible logging practices would help ensure that they are protected for future generations. More responsible logging practices. این همون پرکتیسیه که تو اسلاید قبلی گفتم به معنی روش و متد شیوه های چوببری مسئولانه تر. Responsible. Ensure هم یعنی تضمین کردن. و خب این آخرین بخشی بود که از بخش ریدینگ داشتیم. ریدینگ هم تموم شد. الان نوبتی هم باشه، نوبت لیسنینگ هست. اول طبق اصول در واقع آزمون‌های لیسنینگ ازتون میخوام که به سوال لیسنینگ نگاه بکنید. بهتون 20 ثانیه فرصت میدم تا سوالات رو چک بکنید. الان شروع میشه 20 ثانیه‌تون. خب الان بریم لیسنینگ رو با هم یک دور گوش بدیم. این آقا میخواد در مورد environmental impacts of logging صحبت بکنه و اگر میخواید فایل رو ببینید خب مال یونیت 1 پارت 1 لیسنینگ بخش لیسنینگ سکشن هست. با دقت گوش بدید و نوت بردارید. ولی خب اینجا من برای اینکه کمک بشه بهتون متن رو هم براتون قرار دادم. When you look at a tree, you may notice only the branches and leaves. A closer look shows that there's actually a great deal more going on. Trees provide homes to a large variety of terrestrial animals, from tiny insects to large birds, such as owls. Insects live beneath the bark, providing a source of food for many types of birds. Squirrels and birds nest on the branches or in the trunk. Small animals defend themselves by hiding among the leaves. The benefits of trees also extend to aquatic animals. The shade from trees keeps water cool, protecting aquatic animals from the heat of the summer sun. The roots hold onto the soil, which keeps it from being eroded by the rain. This is a protection for aquatic habitats, as it prevents soil from running into the rivers and polluting them. Clearly, trees are very important. If forests vanish because of logging or other activities, the impacts on the environment will be great. خب لیسنینگ تموم شد. بریم سراغ سوالات. سوال شماره اول جوابش رو حدس بزنید.
پس جواب هست a myriad of animals. A myriad of animals. سوال شماره 2 این بخش رو گوش بدید. Insects live beneath the bark, providing a source of food for many types of birds. پس جوابش هست insects. سوال شماره 3 این بخش رو گوش بدید. The shade from trees keeps water cool. پس جوابش هست heat. سوال شماره 4 این بخش رو گوش بدید. The roots hold onto the soil, which keeps it from being eroded by the rain. پس جوابش هست roots. خب اینم از بخش لیسنینگ ها خیلی ساده هستن ولی خب بهتون کمک میکنه که با فرمت سوالات آشنا بشید. الان بریم سراغ بخش آخر که بخش 4 رو رد کردیم دیگه. بخش 4 اولی توضیحاتی رو به صورت در واقع با تصویر خودم بهتون میدم و بعدش سوالات رو دونه دونه جواب میدم براتون. نکته که میخواستم بهتون بگم در مورد ساختار بخش اسپیکینگ آزمون آیلتس هست. توی بخش اسپیکینگ حالا به صورت کلی و خیلی ساده بهتون میگم 3 تا بخش داریم. بخش اول که تقریبا در حدود 5 دقیقه طول میکشه شامل یه سری سوالات شخصی هست که در مورد محل زندگی، غذا یا علایق یا حالا فعالیتی که به خودتون مربوطه در واقع سوال‌های پرسیده میشه. توی این بخش جواب شما باید چیزی بین مثلا 30 تا 45 ثانیه باشه. حالا زمان زیاد ملاک نیست. ملاک اینه که این رو بتونید شخصی سازیش بکنید و به صورت شخصی صحبت بکنید. توی بخش دوم بهتون یک کارتی میدم و روی اون کارت یه سوالی نوشته شده و شما 1 دقیقه فرصت دارید که اون کارت رو چک بکنید. بعد 2 دقیقه باید حالا حدود 2 دقیقه خود کمتر بیشتر باید در موردش صحبت بکنید که اینجا هم میتونید شخصی سازیش بکنید چون سوالات معمولاً حول محور یه خاطره یه چیزی هستن و باید به صورت شخصی به اون جواب بدید. ولی تو بخش سوم که حدوداً 7 دقیقه 8 دقیقه طول میکشه و سوالاتتون جوابهاتون ببخشید باید حدود 50 ثانیه تا 1 دقیقه باشه که حالا میتونه کمتر هم باشه. بازم گفتم زمان زیاد ملاک نیست. یه سری چیزای دیگه ملاک هست که در طول کورس بهتون میگم. تو بخش سوم هم سوالات بیشتر حالت علمی‌تر و عام‌تر و عمومی‌تر دارن و شما ترجیحاً نباید از اینکه مثلا برای من اینجوریه و نظرتون رو میتونید بگید ولی اینکه من اینجوری فکر میکنم یا برای من این موضوع اینجوریه نباید شخصیش بکنید. باید به صورت کلی جواب بدید. 2 تا سوالی که توی این بخش داریم و من الان میخوام بهشون جواب بدم. اولی چون خودش مشخص نکرده فکر کنم اولی تسک 1 هست و دومی تسک 3 هست. خب الان بریم که سوال اول رو اول ببینیم بعدش به اون سوال جواب میدم. یه نکته هم بهتون بگم که جوابی که من میدم قدر مطلق نیست، یعنی حتما جواب درست این نیست، فقط این چیزی که من فکر میکنم درسته و من یعنی اگه بودم و آزمون رو میدادم اینجوری بهش جواب میدادم. برای جواب دادن به همچین سوالاتی اول توی ذهنتون یک ساختار بچینید. ببینید سوال میگه که what kinds of natural environments do you enjoy spending time in. خب اول یک مقدمه میگید که میگید مثلا natural environment های زیادی وجود داره و بعد اون natural environment هایی که شما از بودن در اونها لذت میبرید انتخاب میکنید. توضیح و مثال، یعنی توضیح سپورت، تمام. پس شد مقدمه که میگیم یه چیز کلی میگیم در مقدمه و در ادامه اون چیزی که در واقع میخوایم جواب بدیم رو میگیم، بعد اون رو سپورت میکنیم. گوش بدید و ببینید که من چجوری انجامش میدم. خب بعد این توضیحات بریم سراغ سوال اول. What kinds of natural environments do you enjoy spending time in? Actually, there are many kinds of natural environments that I enjoy spending time in. My most favorite natural environment is the mountain. I'm living in a mountainous area. You know, my city is Maroge and it's a mountainous and cold place. So we have many mountains around the city. Whenever I feel I need to exercise, I try to go hiking or mountaineering, sometimes alone and sometimes with my friends. So I believe the best type and the most suitable type of natural environment for me is, the mountain. سوال دوم این هست که What do you think can be done to solve the problems caused by environmental pollution?
I believe the best solution to solve this problem is a cooperation between people and the governments. First of all, the people should start to educate themselves about the environment and how to protect the environment. I mean, yeah, the government has some plans to educate people in this field, but people should also take some steps in order to educate their own children to know more about the environment and how to protect the environment. And also, on the other hand, the governments should feel responsible too. And the funding that is allocated to these types of problems should be increased, and more focus should be put on these kinds of problems by the governments. خب امیدوارم که ویدیو براتون مفید بوده باشه. من حامد بهروزی هستم. اینجا کانال گفتمان هست که میتونید دوره‌های رایگان زیادی رو توش پیدا بکنید. لطفاً با لایک، شیر و کامنت از بنده و کانال بنده حمایت بکنید. هر کدوم از این ویدیوها کلی زمان میبره، ولی من با عشق زیاد این ویدیوها رو براتون میسازم به امید این که حتی یک نفر بتونه یک کلمه از این ویدیوها یاد بگیره. و تنها انتظاری که ازتون دارم این هست که از ویدیوها حمایت بکنید با کامنت، لایک، شیر و هر چیزی که از دستتون برمیاد. ممنون. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.